نه صیغه لازم نی. نه بعضی کم از فقها گفتن باید صیغه خونده بشه. باید طرف نظر خدا باشه. نه یعنی بگه خدایا، اما اگه خدایا نگفت طرف نظر خدا نبود، این نظر شرعی نی. وقتی این نظر شرعی اسمش نیست. این اگه گوسفند رو نکشت بده، اما نه اینکه کار حروم کرده. حروم نی، کفاره نداره. فقط حسب ادله شرعیه نذر و عهد و قسم، این ستا باید طرف خدا باشه، ولو به عربی نباشه، صیغه نگه، بگه خدایا. اگه گفت خدایا که طرف خدای عزوجل بود، بله این نذر شرعی میشه و هم واجب عمل کنه. اگه ترک کرد عمدن حرام کرده، کفارم داره اینا.